آخه گازوئیل به خورد مردم میدید بی انصافا. از هر 10 نفری که تو پیجم بهشون مشاوره میدم 8 نفرشون درگیر غلظت خون و کبد چربن. چجوریه که برای تولید 1 لیتر روغن آفتابگردون باید 5 کیلو مغز تخمه کیلو 200,000 تومانی آفتابگردون بخرید؟ اون وقت اینو 60,000 تومان میخرید؟ نه برام کامنت بذاری که ای وای از پس فردا ما باید اینو گرونترم بخریم. فقط میخوام آگاه بشی که چه سرطانی رو داری میخوری. میان تو کارخونه مغز تخمه رو تو دستگاه پرس تحت فشار و حرارت له میکنن که آب و روغنش جدا بشه. بعد برای اینکه فاز آب و روغن از هم جدا بشه بهش هگزان میزنن که یک حلال صنعتیه. عین گازوئیل اون هگزان با روغن ترکیب میشه و یکم حرارت هم بهش میدن، رنگ و بوش هم از بین میره. حالا همون روغن رو میان به این اضافه میکنن. حالا این چیه؟ پارافین. یعنی همون چیزی که تو شمع وجود داره. تا حالا شمع رو روشن کردیم؟ دیدی چه رنگی داره؟ اینو ولش کنی تا صبح میسوزه همینجوری. حالا این چیه؟ دستمال کاغذی و روغن. شما فکر کن اینو هر روز داری میخوری. برای همینه که سن سکته قلبی اومده نزدیک 20 سال دیگه. برای همینه که همه کبدتون چربه. برای همینه که گل گرفتگی و حرارت بدن و ریزش مو دارید. برای همینه که زود به زود کف سرتون چرب میشه. من روغن فروش نیستم، ولی یه لیستی از روغن‌های سالم رو خدمتتون ارائه میدم و خودم هم از همونا استفاده میکنم. اول این پست رو بفرست برای تمام کسایی که سلامتیشون برات مهمه و دوم هم کلمه روغن رو کامنت کن تا لیستش رو برات بفرستم.